نمایندگی شورای ملی مقاومت ایران در آمریکا. کنفرانس مقابله با تهدیدات فزاینده رژیم آخوندی. خواست مردم ایران سرنگونی دیکتاتوری آخوندی است. در یک کنفرانس که توسط دفتر شورای ملی مقاومت ایران در واشنگتن برگزار شد، متخصصین ارشد آمریکا در امور دفاعی، بین الملل و هسته‌ای بر افزایش فشار ماکسیموم روی ملایان و خواسته مردم ایران برای تغییر رژیم تاکید کردند. در این کنفرانس آقای جان رود که تا اسفند ماه 98 معاون وزیر دفاع آمریکا در امور سیاسی بوده، در کنفرانس نمایندگی شورای ملی مقاومت ایران شرکت کرده و تهدیدات رژیم علیه جامعه بین المللی و علیه مردم ایران را برشمرد و ضمن اشاره به قتل 1500 نفر از قیام کنندگان توسط رژیم حاکم بر نفرت مردم ایران نسبت به رژیم حاکم تاکید کرد. معاون پیشین وزیر دفاع آمریکا رژیم آخوندی را بزرگترین تهدید جهانی برشمرد. در این کنفرانس که به صورت زنده بر روی شبکه اینترنت و شبکه‌های اجتماعی پخش می‌شد، سفیر ژوزف دیترانی، مشاور ویژه سابق رئیس آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا و مسئول مذاکرات اتمی با کره شمالی، سفیر رابرت جوزف، معاون سابق وزیر خارجه برای کنترل تسلیحات و امنیت بین المللی، دکتر اویلی هاینونن، معاون سابق آژانس بین المللی انرژی اتمی، محقق ارشد در مؤسسه استیمسون و علیرضا جعفرزاده، معاون نمایندگی شورای ملی مقاومت ایران در آمریکا نیز شرکت داشتند. I think today the Iranian regime poses the greatest threat to the United States and our allies in the Middle East. The regime also remains the world's foremost state sponsor of terrorism. رژیم ایران همچنان مهمترین حامی تروریسم دولتی در جهان است. رژیم ایران به طور فزاینده‌ای در درگیری‌های منطقه‌ای به ویژه در سوریه، عراق و یمن مداخله می‌کند. در نتیجه دخالت‌های رژیم ایران در سوریه بیش از 500,000 غیر نظامی کشته شدند. در عراق شبه نظامیان وابسته به رژیم ایران اقتدار دولت عراق را به چالش کشیدند و حق انتخاب سرنوشت و آینده را از مردم عراق سلب کردند. خیابان‌های بغداد و سایر شهرهای بزرگ عراق از معترضینی پر شده که خواهان ایجاد یک عراق مستقل بدون دخالت‌های بدخواهانه رژیم ایران هستند. Elsewhere in the region, I'd say Iran has continued that same playbook, maintaining strong ties to the terrorist group Hezbollah in Lebanon, its most significant and oldest non-state partner, and a core member of what Tehran calls its axis of resistance. The regime also provides رژیم ایران روابط مداخله جویانه‌اش را در لبنان از طریق حزب الله لبنان ادامه می‌دهد. این رژیم همچنین آموزش، بودجه و تجهیزات نظامی را به حماس و سایر گروه‌های شبه نظامی فلسطینی می‌دهد. از شبه نظامیان در بحرین و طالبان در افغانستان پشتیبانی می‌کند. در یمن رژیم ایران با کمک‌های مالی، ارسال سلاح، آموزش نظامی و مشاوره عملیاتی از شورشیان حوثی پشتیبانی می‌کند. Last November, a sudden increase in fuel prices provoked riots in hundreds of cities in Iran. Some 1,500 people died at the hands of the police and security forces. در آبان ماه گذشته افزایش ناگهانی قیمت سوخت باعث شورش در صدها شهر ایران شد. حدود 1500 نفر به دست پلیس و نیروهای امنیتی جان باختند. نکته مهم این است که باید سیاست فشار حداکثری برای از بین بردن و محدود کردن توانایی رژیم در صدور نفوذ بدخیم آن در منطقه را ادامه دهیم. Many Iranians no longer want to waste their resources on Arab civil wars. So, where are we now with regard of the implementation of the JCPOA? In next 2 days, the IAEA will issue its quarterly report on the implementation of the JCPOA. گزارش‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در ماه مارس، اسفند 99 درباره برجام و گزارش توافقنامه جامع حفاظتی رژیم ایران با آژانس هر دو نشان دادند که رژیم ایران توافق‌ها و تعهدات خود را نقض کرده است. رژیم ایران 1 سال پیش اعلام کرد که دیگر به هیچ کدام از تعهداتش عمل نخواهد کرد و به تدریج قابلیت‌های غنیسازی اورانیوم خود را تقویت کرده است.
گزارش مارس نشان داد که رژیم ایران نه تنها تعداد سانتریفیوژهای IR2 و IR4 را افزایش داده، بلکه حدود 1 تن اورانیوم غنی شده تا 4.5% تولید کرده است. این مقدار اورانیوم اگر رژیم ایران بخواهد آن را تا سطح 90% غنی سازی کند، برای تولید یک بمب هسته‌ای کافی است. و این زمان رسیدن به بمب را نصف می کند. یعنی فقط شاید 2-3 ماه دیگر خواهد بود و این قطعاً مورد نگرانی جامعه جهانی است. The March report showed that Iran has not only increased the number of centrifuges but produced about 1 ton of low-enriched uranium, enriched up to 4.5%. This amount is actually enough to make one nuclear device if Iran wants to enrich it further to the level of 90%. The upcoming report مورد دیگر افشای آرشیو اتمی رژیم است. این آرشیو نشان می‌دهد که رژیم ایران واقعاً تحقیق و توسعه مرتبط با سلاح‌های هسته‌ای خود را جمع نکرده است. رژیم ایران پس از گذشت 1 سال اجازه دسترسی به مکانها را به درخواست آژانس انرژی هسته‌ای فراهم نمی‌کند. نقض تعهدات رژیم ایران در اوت سال 2002 برای اولین بار افشا شد. آن زمان هیچ روزی نبوده که رژیم ایران طبق توافقنامه پیمان عدم گسترش به طور کامل به تعهدات هسته‌ای خود عمل کرده باشد. سیستم راستی آزمایی بین المللی نباید چنین رفتاری را تحمل کند. As Mr. Jafarzadeh said, the Iranian non-compliance was exposed in 2002 August for the first time. After all, the people of Iran are the first and foremost victims of this regime. They have suffered through over 40 years of brutal repression, including mass executions, more accurately called mass murders, of more than 100,000 of their citizens. مردم ایران اولین و مهمترین قربانی این رژیم هستند. تنها در 1 سال گذشته هزاران نفر در خیابان‌ها مورد ضرب و شتم قرار گرفتند و یا به زندان انداخته شدند. نامگذاری سپاه به عنوان یک سازمان تروریستی بر فشارها روی رژیم افزوده است. این نامگذاری‌ها باید گسترش یابد. از همه مهمتر، همانطور که معاون پیشین وزیر دفاع و دیگران اشاره کردند، ضروری است که تحریم تسلیحاتی سازمان ملل که اکنون در مهر ماه آینده قرار است خاتمه یابد، به طور نامحدود تمدید شود. As you know, I had the opportunity to visit Camp Ashraf in Albania last year. I took away a good number of observations because the visit was both moving and it was instructive. Let me give you just two. فقط با یک اظهار نظر کوتاه این موضوع را به پایان میبرم. همانطور که میدانید من سال گذشته فرصتی برای بازدید از اشرف در آلبانی داشتم. این بازدید هم انگیزاننده بود و هم آموزنده. بگذارید فقط 2 مورد را برای شما بیان کنم که فکر می‌کنم مربوط به آنچه شما می‌گویید باشد. نکته اول این است که اگر به اشرف بروید و با ساکنان صحبت کنید، می‌توانید تعهد آنها را احساس کنید. می‌توانید روحیه و فداکاری این افراد را برای دستیابی به یک ایران آزاد احساس کنید. روحیه‌ای که به نظر من بسیار شگفت‌انگیز است. زیرا به جای افسوس یا انتقام جویی مثبت و مملو از امید است. و اینها افرادی هستند که به دست رژیم رنج کشیدند. افرادی که مادران خود، پدران، برادران و خواهرانشان را از دست دادند. دومین مشاهده من فرصتی بود که برای دیدن موارد خاص داشتم که ساکنان برای دستیابی به آرمان ایران آزاد انجام می‌دهند. به عنوان مثال، دسترسی به مردم ایران با پیام امید، با پیام حقیقت و همچنین فعالیت‌هایی که مربوط به سازماندهی مقاومت با داخل ایران است. و من فکر می‌کنم مجاهدین خلق در مقاومت در سراسر کشور کلیدی بودند. و وقتی به اشرف 3 می‌روید، وقتی می‌بینید که چه کاری انجام می‌دهند، وقتی روحیه این افراد را حس می‌کنید، به خوبی متوجه می‌شوید چرا رژیم شورای ملی مقاومت و مجاهدین خلق را دشمن شماره 1 می‌نامد. و از نظر من این نشان افتخار است. But let me talk a little about
some of the issues we're here to discuss today, and that's the nuclear JCPOA agreement in 2015 and all aspects to that. گفته میشد که این توافقنامه باعث تغییر رفتار رژیم ایران می شود، زیرا در همکاری مشترک منافع خواهند داشت. ولی درست برعکس، همونطور که معاون وزیر خارجه استدلال قاطعی کرد، چنین تغییری اتفاق نیفتاد. پولهای منجمد شده در سال 2015 به رژیم داده شد و آنها از این پول برای افزایش بودجه نظامیشان و دخالت‌های بسیار گسترده‌تر در لبنان به صورت کمک به حزب الله و یا به حوثی‌های یمن و شبه نظامیان در عراق و یا دخالت‌های مستقیم در سوریه استفاده کردند. رفتار آنها هیچ تغییری نکرد و درست برعکس احساس کردند می‌توانند در فعالیت‌هایشان دست بازتری داشته باشند و نیروی متجاوز قدس را به صورت آشکارتری به کار گیرند. And we haven't talked about missiles. Well, missiles are an issue that we have followed very closely with Iran. One of the reasons is because they've worked. تهدید توسعه موشکی نیز موضوعی بوده است که ما از نزدیک با رژیم ایران دنبال کرده ایم. آنها تلاش می‌کنند برد موشکیشان را به میزانی برسانند که بتوانند اروپا و آمریکا را مورد تهدید قرار دهند. و اگر تحریم تسلیحاتی برداشته شود، آنها امکان دستیابی به قطعاتی خواهند داشت که برای افزایش برد این موشک‌ها نیاز دارند و النهایه برای ساخت موشک هسته‌ای. معاون وزیر دفاع درباره فشار حداکثری صحبت می‌کند. تا زمانی که این رژیم نشان ندهد تغییر کرده و دست از دخالت و ایجاد اغتشاش در منطقه برنداشته، این فشار حداکثری تنها راه است و جایگزینی ندارد. من فکر می‌کنم باید این فشار را بر رژیم ایران حفظ کنیم. این رژیم باید در مقابل مردم ایران پاسخگو باشد و ما همواره حامی مردم ایران بوده و خواهیم بود. Understanding that the people of Iran we care about, and that's important. But the regime has to understand they have to be responsive to the people of Iran, and we would always be supportive of the people of Iran, but not a regime that exploits the people, and that is adventuresome in their region and a threat to the region and eventually to the whole world. Thank you. Everywhere else, the governments are united with the people to fight the COVID-19. In the case of Iran, the regime is united with the COVID-19 to fight the people. And that explains در همه جای دنیا دولت‌ها برای مبارزه با کووید 19 با مردم متحد شدند. در ایران رژیم حاکم برای جنگ با مردم با کووید 19 متحد شده است. برنامه رژیم ایران از روز اول این بود که از این بیماری همه‌گیر استفاده کند تا آتش قیام‌ها و اعتراضات را در سراسر کشور خاموش کند. در حالی که خامنه‌ای از صدها میلیارد دلاری که تحت کنترل خود دارد هیچ هزینه‌ای برای مقابله با بیماری نکرده، اما شیادانه تلاش می‌کند از این همه‌گیری به عنوان ابزاری برای برداشتن تحریم‌های رژیم استفاده کند. We put out reports, books. Almost every single day we have a report or statement out. Here's like just one example of a report that we put out earlier about the COVID-19, and we have a list of مقاومت ایران به طور روزانه آمار قربانیان شیوع کرونا و گزارش‌ها و اسناد متعددی را در این باره منتشر می‌کند. یکی از گزارشاتی که چندی پیش منتشر شد، دیپلماسی مزورانه رژیم ایران نام داشت که در آن آمار جانباختگان بر اثر کرونا تا زمان تهیه گزارش را به تفکیک استانها ارائه داده بودیم. پول‌هایی که باید برای آموزش، بهداشت و تأمین اجتماعی هزینه شود، صرف مزدوران خارجی رژیم می شود. رژیم ایران به مزدوران نیروی تروریستی قدس 5 برابر بیشتر از پرستاران ایرانی حقوق می دهد. ماه گذشته یکی از مقامات رژیم اعلام کرد تهران 30 میلیارد دلار به اسد داده است. بنابراین تروریسم رژیم، جنگ نیابتی، برنامه هسته‌ای و موشکی و مانورهای خطرناک آن در منطقه توسط مردم ایران
و نه فقط توسط جامعه بین المللی بلکه توسط مردم ایران نیز رد می شود. این مردم ایران هستند که اول و بیش از همه از پایان دادن به حضور و نفوذ رژیم ایران در منطقه سود می برند. قیام‌های سال 96، 97 و 98 ثابت کردند مردم ایران خواهان تغییر هستند. آنها حاضرند قیمت آن را بپردازند، زیرا 1500 نفر در قیام آبان 98 توسط رژیم کشته شدند. اکنون دلیل دیگری اضافه بر همه دلایل قبلی درباره ضرورت سرنگونی وجود دارد.